در اواخر شدت جنگ ها در افغانستان یا پیروزی طالبا به اصطلاح یک تعداد از رسانه ها، طالب ها بلکه غلبه نکردن، پیروز نشدن، بلکه دکتر اشرف غنی حکومت را بدون جنگ در یک سازش خائنانه به طالبا تسلیم کرد. بناهن نیروهای مسلح افغانستان که تنها اردوی افغانستان که متشکل از 350,000 عساکر تربیت شده کشورهای ناتو و ایالات متحده امریکا بود، در این سازش از اینا به شکل درست کار گرفته نشد و بالاخره طالبان تانستند که تمام ساحات افغانستان را اشغال بکنند و تنها امروز کابل تنها یک نقطه مرکز مقاومت در پنجشیر تحت ریاست معاون رئیس جمهور افغانستان که زعامت کشور فعلا به دوش دارند در اونجا ایجاد شده و من باور دارم که اونا به پروسه صلح اعتقاد دارند. آرزومند هستم که پروسه صلح دوحه در موجودیت جناب آقای صالح که مشروعیت قانونی دارند که به عنوان رئیس جمهور افغانستان حلا تصمیم جهان بتانن کار بزرگی را انجام بدن. اگر طالبان حرکات خود را مانند گذشته تکرار بکنن و فشارهای متفاوت را ایجاد بکنن، حق حقوق زن در نظر نگیرن، حق حقوق ژورنالیست در نظر نگیرن، حق حقوق رسانه ها و جامعه مدنی را در نظر نگیرن و بالاخره یک شرایط زندگی خوب را به مردم مساعد ساخته نتانند، مسلما زندگی سر هر کسی که تنگ آمد تنها به عنوان کسانی نیست که در برابر طالب ها جنگیدن، بلکه مردمانی که زندگی برشان در اوجا تنگ شوه کشور ترک میکنن. ای که به کجا بازگریزه میشن او مربوط به خود از اونا هست. بیرق ما در اعتزاز است در ملل متحد، دنیا ما را به رسمیت شناخته و حالا به رسمیت میشناسه. طالبا حکومت خود را اعلان نکردن و اعلان هم کردن نمیتونن. جامعه بین المللی تابال طالب ها را به رسمیت نشناخته. تنها ما تانستیم که عکس فراری اشرف غنی را در تمام ادارات خود پایین بکنیم و عکس رئیس جمهور سرپرست افغانستان را بلند بسازیم. بیرق ما در تمام نمایندگی ما در اعتزاز است و در این فاجعه که امروز به وجود آمده که تصاویر بسیار دلخراش شما از طریق رسانه ها دیدین که حتی مردم به خاطر زنده ماندن خود در سمالیات خود را هویزان میکنه ولی نمیدانه که او کشته میشه و در این مسئله تیزتر پروسه صلح در افغانستان تطبیق شود. وضعیت در پنجشیر یک درج مستحکم در برابر هر متعرض و هر ظالم و هر جانی که بخواهد که مردم را در اسارت خود بگیره. داستان پنجشیر داستان امروزه نیست، بلکه قوای متجاوز در مرحله های متفاوت در پنجشیر سقوط کرده. طالبانی که تمام افغانستان را تسخیر کرده بودند ولی در پنجشیر به مشکل برخوردن. پنجشیر سبب شد که انکشافات بین المللی را به وجود بیاره. یک حکومت، یک نظامی که در او هم دنیا زندگی کتیشان بتانه، هم مردم کتیشان زندگی بتانه، هم اقوام کتیشان زندگی بتانه. فکر میکنم که پروسه صلح تطبیق شده نیست. اگر چنین باشه که آنها بخواین که تمام خواسته هایی که در گذشته داشتند، تمام روش هایی که در گذشته داشتند که حق حقوق اطفال، حق حقوق زن، حق حقوق اقوام، حق حقوق جامعه مدنی را در نظر نگیرند، من باور دارم که با مشکلات جدی برمیخورند. مانند پنجشیر دهها پنجشیر دیگه به وجود میآید که یک دژ آهنین در برابر طالب ها خواد به وجود بیاید و مقاومت بکنند.